فرد که خدا ازش حمایت میکنه و گفته بر من واجب نصرتش بکنم و اگر فقیر باشه از فضل خودم اونو غنی میکنم. کسی که به خاطر حفظ عفتش به ازدواج پناه ببره. پناه بردن به ازدواج یعنی پناه بردن به خدا. میتونه زنا بکنه، میتونه آلوده به فحشا بشه، هی به خودش فشار میاره، میره پیش عالمی سوال میکنه، میگه شهوت بر من فشار میاره، مهریه‌ام سنگینه، خرج و مخارج عروسی هم سنگینه، چه کار کنم؟ میگه پنجشنبه دوشنبه روزه بگیر. حدیثه. تا کی باید روزه بگیره؟ باید یه فکری براش کرد. بزرگترها آستین بالا بزنن. دوست نداری جوانانتون عفیف باشن؟ من اگر امروز پول دادم پسر همسایم چند سال مسکین میخواد داماد بشه نمیتونه، اگر من پول دادم که این پسر همسایه من به عفت برسه دختر من در امانه، دختر خودمو پول دادم میدم به پسر همسایه که داماد بشه، به دختر همسایه که عروس بشه، به خاطر که من همسایه اینم. اگر این جوان نتونه داماد بشه و بره دنبال بی عفتی، بچه های من در خطرن، اون تبدیل به گرگ میشه. نه کن چقدر کمک میکنیم به هم. یعنی در حقیقت وقتی تو میاری 1,000,000 یا 500,000 تومان به پسر همسایه میدی که داماد بشه و علاقه داره که داماد بشه ازدواج بکنه، در حقیقت به دختر و پسر خودت امنیت دادی، عفت دادی، سلامتی دادی. ولی خیلی ها اینطوری فکر نمیکنن. من خودم زحمت بکشم پول بدم به پسر فلانی که داماد بشه. مشکل ما تو همینه. اگر بچه همسایت یتیم ضعیف استعداد داره پول بهش بدی بره دانشگاه، تو افتخار نمی کنی که بچه همسایت دکتر و مهندسه؟ یعنی تو همسایه یک دکتر و مهندسید. آدم همسایه جاهل باشه یا همسایه یک دکتر و مهندس باشه، بعدم چه دکتر و مهندسی؟ کسی که خودت اونو تربیت کردی با امکاناتی که خدا به داده اونو دکتر و مهندس کردی، لذت نمیبری؟ یه نفر عالم معلمه، کلاس درس میره بچه ها رو علم یاد میده، ولی این نفر عالم نیست، تاجره. همون کاری که معلم میکنه تاجر هم میتونه انجام بده. خداوند گفته اگر کسی بخواد به ازدواج پناه ببره، یعنی به من پناه ببره، اگر فقیر باشه من از فضل خودم اونو غنی میکنم. بر بگردیم به تازه دامادمان رحم بکنیم. واقعا اینا مستجاب الدعا هستن. خدا گفته اگر کسی بخواد زن بگیره من ازش حمایت بکنم، حمایت میکنم، بر من واجبه. به این حدیث توجه بکنید. یعنی کسی که پناه به خدا آورده، ازدواج یعنی پناه به خدا آوردن. دید من و تو نسبت به زن چیه؟ بعضی مردا فکر میکنن که زنها کنیزشونن، باید 24 ساعت تو آشپزخانه و تو حمام لباسشون بشورن، لباسو تو بکنن، جارو بزنن، فلان بکنن و غذا بپزن و پوست سیب زمینی و پیاز بزنن و لباس مردو تو بکنن، یا دستشویی بشورن. معذرت میخوام. زن میدونه چه جایگاهی داره؟ زن آمده که مرد و مانع بشه که زنا نکنه. یعنی زن آمده تو زندگی مرد که به مرد کمک بکنه که مرد عفتش مصادره نشه. بزرگترین کمک زن آدم به مردش میکنه و بزرگترین کمک مرد به زنش میکنه. همطوری که زن کمک میکنه که مردش آلوده نشه، زنا نکنه، مردم کمک به همسرش میکنه. یک نکته اینجا باید بزرگترها توجه بکنن. باید زن رو به پسرتون تحمیل نکنید. خیلی ها زن گرفتن ولی دنبال فساد هم هستن. چرا؟ به خاطر که زن به خاطر باباش گرفته، زن به خاطر مادرش گرفته، گفته اگر حتما با دختر خالت ازدواج نکردیش گیرم برات حرام. خب من نمیخوام، دختر خالم دختر خوبیه ولی دل من نمیخواد. من یه دختر خوبی دیگه که دختر همسایه است میخوام، یه کمی دورتره. اما اگر پسرت گفت که یا دخترت که دنبال یه لات بی سر بی پای یا اصلا نه تقوایی نه
آبرویی، نه انسانیتی، نه اسلامی، نه هیچ. اون یه بحث جداگانه است. ولی اگر واقعا پسر و دخترت مرد و زن زندگیشون رو انتخاب کردن، هم خوبه، هم با تقواست، هم متواضع، هم سالمه، هم تحصیل کرده است، هم محجبه است، حالا به صرف این که دختر خالش نیست نباید مخالفت بکنی، نه نباید از قوم خویش دور برید. تو بعضی مناطق دیگه میگن پاسالار رو نمیدونم رئیس و سید و ان اکرمکم عند الله اتقاکم، اعتبار به تقواست. ولی دل دخترت و پسرت باید چه؟ بخواد اون مرد. اگر نخواد مثل غذایی است که اشتها نداره، به زور میخوای بخورونی بود. ازدواج لباس نیست که اینو بکنه بندازه بیرون. کسانی بودن که به زور بهشون دادن، بعد از 4 تا بچه از هم جدا شدن، دوباره به همون عشق اولشون برگشتن، بعد از 4 تا بچه بزرگ کردن. پس خواستنم یه قضیه است که اسلام بهش توجه داره، بی توجه نباشیم. پس دومین نفری که خداوند گفته ازش حمایت میکنم، جوانی است که رو به ازدواج می آورد. اینا مستجاب الدعا هستند، واقعا دنبال طهارت و پاکی هستند. ما باید کاری بکنیم که دوباره اون اعتبار جوانامون رو بر بگرده. میدونی کلمه مستجاب الدعا چقدر کلمه این فرهنگ اصیل اسلامی در عالم اسلامی است که امروز چیزی ازش نمانده. دید جامعه نسبت به تازه دامادا و تازه عروسا واقعا دید بدی شده. برگردیم به تاریخمون، برگردیم به اصلمون، به اصالتمون، به فرهنگمون که چقدر اصیله، چه دیدی داره واقعا و چه احترامی قائل برای جوانا. چرا جوانای ما مستجاب الدعا نباشن؟ چرا پاک نباشن؟ چرا مورد حمایت خدا واقع نشن؟ چرا سلام و درود ملائکه بر اونها نباشه؟ دست به دست هم بدیم. این مراسم هیچ آفتی نداره. آفتش اینه که ما تشخیص ندادیم که این مراسم خوبه. اگر این منطقه بین خنج تا اینجا پیشور و این معلچه و این روستاها الحمدلله هم خیر دارن، میتونن عروسی های جمعی بزرگی تو مناطق مختلف هم برگزار بکنن، همه با هم هماهنگ فراخوان بزنن، هر سال 3 بار، هر 4 ماه عروسی جمعی از کل منطقه ثبت نام بکنن، با شکوه توی یک میدان وسیعی برگزار بشه، علمای منطقه دعوت بشن، مسئولین دعوت بشن. واقعا چیزه چقدر الفت و محبت. یعنی توی این عروسی گله‌دار بین 42 طایفه الفت شد. 42 طایفه. اگر کسی با کسی مشکل داشت، اگر کسی حرفش شده بود با کسی، اگر کسی با هم پشت رو بودن، قهر کرده بودن رو سر مسائلی، تو اون جمع دیگه در کنار هم نشستن. 42 طایفه دست. و وقتی که این جمعیت راه باز شد، یک دامادی پیش همه حرکت میکرد، 1 نفر و 21 نفر دنبالش، توی همین جمع می آمدن با عزت و احترام. بزرگان قوم همه دست داماداشون گرفته بودن. چقدر صفا داشت. انشالله قطعا شاید کوتاهی از ما بوده که بالاخره این فرهنگ رو انتقال ندادیم، ولی از این به بعد انشالله چه بزرگان این منطقه از علما گرفته تا شورا تا امام جمعه تا همه دست به دست هم بدن، انشالله مراسم جمعی برگزار بکنن. و بدونید توسعه در یک جامعه همیشه به مغزهای توسعه یافته است. وقتی میخوان نمره بدن به یک روستایی، تحصیل کردگان و علما و خیرین و شخصیت‌های بزرگشون و مصلحان اجتماعیشون رو میشمارن، نه اینکه تعداد نفوسشون چقدره، چند تا خونه مجلل تو اون روستا هست. پس به شهری میگن شهر بزرگ، روستای بزرگ که افراد بزرگ، مغزهای بزرگ، تفکرات و اندیشه های بزرگ، خیرین و مصلحان و عالمان بزرگ داشته باشن که برای جامعه اسلامی دارن تلاش میکنن. خب موفق و مؤید باشید.